این رو برمی‌داریم پرداخت میکنیم کامل. بعد از اینکه پرداخت کردیم، اینو من الان پرداخت کردم. این الماس شیرازه موازی هستش که سر خودش هر رج زده شده. اینها هم اینا شیرازه های موازی هست. این شیرازه منفصل یا شیرازه جدا هستش. منفصل یعنی جدا، بعد هم شیرازه روی این زده میشه. این هم نمونه های کار شیرازه.